ساخت دیوار بزرگ چین بیش از 2000 سال پیش ابتدا توسط چین شی هوان، اولین امپراتور چین در خاندان کین شروع شد. کمتر کسی است در جهان که نام دیوار چین رو نشنیده باشه. این دیوار بزرگ بیش از 2000 سال عمر کرده است و بیش از 6000 کیلومتر طول داره. دیوار چین که یکی از عجایب هفتگانه جهان به شمار میره، بزرگترین مهندسی تدافعی نظامی در قدیم به شمار میره. این دیوار در نقشه جغرافیایی چین 6000 کیلومتر امتداد یافته است. بسیاری از افراد میدونند که ساخت دیوار بزرگ چین بیش از 1700 سال طول کشیده است، اما بیشتر آنها نسبت به این که این سازه بزرگترین قبرستان دنیا نیز است آگاهی ندارند و دلیل آن مرگ بیش از 1 میلیون افراد در حین ساخت این دیوار است. لطفاً تا انتهای این دانستنی جذاب با فارسی توپ همراه باشید. دیوار چین یکی از شاهکارهای معماری 2000 ساله است که وقایع تاریخی گوناگونی رو دیده و هنوز که هنوزه پابرجاست. این دیوار دفاعی یکی از عجایب دنیا محسوب میشه که برای دفاع از مرزهای چین در برابر حمله دشمنانی که به این بهشت طبیعی چشم بد داشتن ساخته شد. شاید در زمان ساخت کسی به خواب هم نمیدید که امروزه ما تا این حد عاشق این دیوار عظیم بشیم و رویای پرسه زدن در بالای آن را از ذهنمون عبور بدیم. ایده اولیه ساخت این دیوار در زمان امپراتور شی هوانگتی، قدرتمندترین و مشهورترین امپراتور سلسله هان داده شد. در زمان این امپراتور اقوام بیگانه در شمال چین که ارزش گنجینه‌های این کشور را خوب می‌دونستند برای غارت آنها وسوسه می‌شدند. برای همین بود که به مرزهای شمالی چین حمله کرده و آنها را غارت می‌کردند و می‌رفتند. اما تا کی باید این اتفاق می‌افتاد و امپراتور فقط غارت کشور را می‌دید و سکوت می‌کرد؟ برای همین بود که امپراتور شی هوانگتی به فکر ساختن دیوار دفاعی افتاد که از غارت چین توسط این اقوام بیگانه جلوگیری بشه. همان دیواری که ما به عنوان دیوار چین میشناسیم و هنوز هم برای ما عجیب و باور نکردنی است. بله، همان دیواری که گردشگران زیادی برای دیدن آن ویزای چین رو میگیرند و خود رو به این کشور میرسونند. در واقع ساخت این دیوار ابتدا برای همه مثل یک رویای غیر ممکن بود، اما این فرمانروا جرأت اجرا کردن ایده خودش را داشت و آن را ساخت. هر طور بود کار ساخت این سد دفاعی شروع شد و تا 20 سال ادامه داشت. بعد از 20 سال دیدن نتیجه کار شگفت‌انگیز بود. اقوام غارتگر دیگر راه را برای غارت باز نمی دیدند، چون دیوار چین برای همین ساخته شده بود که راه آنها را ببنده. اما این دیوار در انجام این مأموریت چندان هم موفق نبود. این سازه دفاعی تا کیلومترها در مرز شمالی چین کشیده شد و هزاران برج دفاعی و دیدبانی در فواصل معین در آن ساخته شده بود. هرچند باز هم افرادی تونستند از این دیوار عبور کرده و به مناطق شمالی چین حمله کنند. تا پیش از این دور برخی از شهرهای چین دیوار وجود داشت، اما بعد از ساخت دیوار بزرگ آن دیوارها به هم ادغام و تبدیل به انشعاباتی از دیوار چین شدند. به هر حال این یک یادگاری ارزشمند از امپراتور شی هوانگ بود که برای مردم چین و همینطور مردم کل دنیا باقی موند که با سفر به چین به بازدید آن بیایند و پرسه‌ای هیجان انگیز روی آن بزنند. بعد از سلسله هان، بعدها در زمان سلسله مینگ هم هزاران نفر سرباز و مردم عادی به مدت 200 سال روی این دیوار کار کردند. در نتیجه طول دیوار چین بیشتر شده و قسمت‌های تخریب شده آن بازسازی شد.
هرچند که بعد از شی هوانگ استفاده چندانی از این دیوار نشد، چون سلسله‌های بعدی بیشتر سعی در اتحاد با اقوام شمالی رو داشتند. آنها برای ساخت و نگهداری این دیوار مجبور بودند هزینه‌های کمرشکنی رو پرداخت کنند و زیاد با این موضوع موافق نبودند. برای همین با شمالی‌ها در دوره‌های کوتاهی متحد شدند. بعدها در زمان قدرت گرفتن مغولان در مغولستان و حمله آنها به کشور چین، امپراتوران آن زمان دوباره به فکر بازسازی و مستحکم سازی دیوار دفاعی افتادند. در طول 2000 سال عملیات‌های بازسازی و ترمیم مختلفی روی این دیوار انجام شد. افراد زیادی هنگام کار روی این دیوار جان خود را از دست دادند. البته کاربرد این شاهکار معماری فقط به عنوان یک سد دفاعی نبود. با اینکه سلسله‌ها با استفاده از آن کالاهای وارداتی و صادراتی به چین از این ناحیه را کنترل و مالیات آنها را دریافت می‌کردند. بعد از قرنها تلاش افراد مختلف، دیوار چین تبدیل به این چیزی شد که امروزه بسیاری از گردشگران دنیا برای دیدن آن سر و دست می‌شکنند. هیچ کس طول دیوار چین رو به صورت دقیق نمیدونه. این دیوار دارای انشعابات مختلفی است که برخی از آنها تخریب شده و فقط آثاری از آن باقی مونده است. برای همین است که در دهه‌های اخیر بحث بر سر طول این سازه باستانی زیاد بوده است. در واقع برخی از افراد طول آن را بدون در نظر گرفتن انشعابات محاسبه می کنند. طبق گفته مورخان هنوز بخشای زیادی از این دیوار کشف نشده و زیر زمین هستند. در هر دوره هزاران نفر مشغول ساخت و ساز دیوار چین بودند. اکثر آنها جزء مردم عادی بودند. بخش زیادی از کارگرانی که در ساخت، بازسازی و تعمیر این دیوار نقش داشتند، سربازان حکومتی بودند. با توجه به سختی کار و عدم وجود تجهیزات مهندسی پیشرفته، بیشتر کارگران جان خود را از دست می‌دادند و در راه دفاع از حکومت‌ها تلف می‌شدند. هر کسی که در هنگام کار جان خود را از دست می‌داد، در دیوار در حال ساخت دفن می‌شد. بنابراین بخش زیادی از مصالح دیوار چین را بدن همین افراد تشکیل میده. برخی از مورخان تعداد افراد دفن شده در این دیوار را طی 2000 سال تا حدود 1 میلیون نفر هم تخمین میزنند. این رقم واقعاً دیوانه کننده است. با این تفاسیر میتوان دیوار بزرگ چین را بزرگترین قبرستان در دنیا به حساب آورد که تعداد افراد دفن شده در آن خودش یک رکورد دست نیافتنی محسوب میشه. تا قبل از ساخت دیوار چین، هر کدام از ایالت‌های وابسته به امپراتوری‌های این کشور به دور منطقه خود دیوارهای مستقلی ساخته بودند. این دیوارها علاوه بر این که قلمرو هر ایالت را جدا می‌کرد، یک سد دفاعی مؤثر نیز بود. شاید باور نکنید اگه بگیم که طول همه دیوارهای دفاعی ساخته شده در چین از 2000 سال پیش تا کنون از محیط کره زمین هم بیشتر است. همانطور که میدونید محیط کره زمین تقریباً 40,000 کیلومتر است. حالا تصور کنید که در مجموع حدود 50,000 کیلومتر دیوار در دوره‌های مختلف برای دفاع از حکومت‌ها، ایالات و شهرها در چین ساخته شده است. اولین بار امپراتور شی هوانگ اقدام به ساخت دیوار در شمال چین برای محافظت در برابر شمالی‌های وحشی از جمله مغول‌ها کرد. این فرمانروا در حدود سال 210 قبل از میلاد مسیح دستور ساخت دیوار چین را صادر کرد. یعنی این دیوار بیش از 2200 سال قدمت داره و بعد از این همه سال زلزله‌ها، سیل‌ها و حوادث طبیعی مختلفی رو به خود دیده است. اما همچنان محکم و استوار ایستاده و به عنوان نماد کشور چین محسوب میشه. برای ساخت این دیوار تلاش‌های زیادی شد و افراد زیادی کشته شدند، اما این دیوار هم نقاط نفوذپذیری برای دشمنان شمالی چین داشت، چون این سد دفاعی یک پارچه نبود و به صورت قطعه‌هایی ساخته شده بود که با هم فاصله داشتند. بنابراین در بخشی از آن راه برای عبور بیگانگان باز بود.
مغولان در سال 1368 میلادی از همین طریق توانستند وارد چین بشن و تمام بخش‌های آن را فتح کنند، هرچند بعدها توسط سلسله مینگ از این کشور بیرون رانده شدند. این دیوار با دسترنج و زحمت زیاد عده بیشماری از کارگران آن دوران در طی مدت زمان طولانی ساخته شد. بسیاری از این کارگران حین ساخت این دیوار جان خود را از دست دادند و بقایای آنها جزئی از این دیوار بزرگ شد. در حقیقت این کارگران در میانه این دیوار دفن شدند و هیچگاه اثری از آنها یافت نشد. از آنجا که ساخت این دیوار مدت زمان بسیار زیادی طول کشید و تعداد چشمگیری کارگر طی این مدت در ساخت آن دخیل بودند و جنازه های اغلب آنان جزئی از این دیوار بزرگ شد، منطقی است که این دیوار بزرگترین قبرستان دنیا به حساب بیاد. چین یکی از کشورهای محبوب توریست‌ها در آسیای شرقی است و بیشتر از هر جنبه تاریخی و فرهنگی این کشور، دیوار بزرگ و کنجکاوی در خصوص آن آدم‌ها را به آن نقطه از کره زمین می‌کشونه. این دیوار در همه ادوار گذشته نقش تعیین کننده‌ای در پیشینه، فرهنگ و اقتصاد این کشور داشته و به همین جهت هم هزینه‌های بسیار زیادی در راستای حفظ و نگهداری آن مصرف میشه. دیوار بزرگ چین چیزی بیشتر از یک سازه دفاعی است. این دیوار نمادی از فرهنگ و تاریخ یک کشور باستانی است. دیوار بزرگ چین در دوره‌ای پر از جنگ و جدال ساخته شد، اما همکنون به عنوان نمادی از یکپارچگی و امید پابرجاست. این بنای تاریخی از اولین مقاصد گردشگری است که مسافران خارجی سراغ آن می‌روند. اگه شما هم قصد سفر به کشور چین رو دارین، به هیچ عنوان بازدید از این مکان باشکوه و زیبا رو از دست ندین. برای دیدن دانستنی‌های جذاب همیشه با فارسی توپ همراه باشید.